سلام رفقا. حتما تا اسم زنبور میاد اولین چیزی که به ذهنتون میرسه نیش دردناک زنبور هاست. اما به جرئت یکی از مفیدترین حشرات روی کره زمین برای ما انسان ها همین زنبور ها هستند. پس تا آخر ویدیو با من باشید تا بفهمین این موجودات چقدر شیرین و دوست داشتنی هستند. در هر کندو 3 نوع زنبور زندگی میکنند: ملکه، زنبور نر و زنبور کارگر، که هر کدومشون وظایف خاص خودشونو دارن. این موجودات زرد و سیاه هم مانند ما انسان ها موجوداتی اجتماعی هستند و نمیتونن تنها زندگی کنن. برای همین اگر از کندو خارج بشن و غذای کافی گیرشون نیاد زنده نمیمونن. ملکه زنبور عسل تنها زنبور ماده‌ای هست که قابلیت باروری داره. ملکه تخم میذاره، کلونی رو سر حال نگه میداره، بزرگترین زنبور موجود در کندو هست و به طور متوسط 18 ماه عمر میکنه، اگرچه میتونه تا 6 سال هم زندگی کنه. زنبورهای نر کوتاهتر و چاقتر از ملکه هستند و چشمهای بزرگی دارند، اما نیش و غدد موم یا سبد گرده گل ندارند و حد اکثر 8 هفته عمر میکنند. زنبورهای کارگر زنبورهای ماده نابارور کوچکی هستند که از زنبورهای دیگه مراقبت میکنند و به اونا غذا میدن، از کندو مراقبت میکنند و شهد گل و گرده گل ها رو جمع آوری میکنند. همچنین تولید عسل رو هم بر عهده دارند. یک زنبور کارگر متولد شده در بهار یا تابستان حد اکثر 6 هفته و یک زنبور کارگر متولد شده در پاییز تا 6 ماه هم عمر میکنه که واقعا عجیبه. ملکه و تمامی زنبورای کارگر ماده هستند. فرق بین این دو در اینه که دستگاه تناسلی کارگران ناقص بود و جفتگیری براشون ناممکنه، در حالی که دستگاه تناسلی ملکه کامل و امکان جفتگیری براش فراهمه و جفتگیری هم میکنه. حتما زنبورای نر وقتی ملکه رو میبینن میگن الهی بمیرم براتون. زنبور نر بعد از جفتگیری با ملکه میمیره و ملکه قادره برای تمام عمرش اسپرم ذخیره کنه. یکی از عجایب اینه که همین زنبور کارگر در دوره 6 الی 8 هفته‌ای زندگی خودش مسیری برابر با نصف کره زمین رو طی میکنه. البته کار زنبور ملکه هم خیلی سخته، چون روزانه حداقل روی 2500 تخم میخوابه. زنبور کارگر نیش خارداری داره، اما زنبور ملکه نیش ملایمی داره که از اون برای کشتن ملکه های دیگه استفاده میکنه. اینو میدونستید نگهداری و پرورش زنبور عسل تقریباً به 4500 سال پیش برمیگرده و هر زنبور هم در کل زندگیش فقط نزدیک به 1/12 قاشق چایخوری عسل تولید میکنه؟ برای همین اگه بخواد نیم کیلو عسل ساخته بشه، زنبورای داخلی کندو باید 55000 مایل که برابر با 88500 کیلومتر رو پرواز کنند و علاوه بر اون باید 4.5 کیلو گرده گل جمع آوری کنند. شاید به خودتون بگین این موجودات که اینقدر پرواز میکنن سرعتشون چقدره؟ زنبور عسل قادر به پرواز با سرعت 25 کیلومتر در ساعت. جالبه بدونید زنبور عسل نمیخوابه، اما شبها بی حرکت میمونه و انرژی خودشو برای انجام فعالیت‌های روز بعد ذخیره میکنه. پس شبا که ما خوابیدیم این زنبورا بیدارن، در حالی که حتی آقا پلیسه هم خوابه. این زنبورای عسل وقتی تازه متولد میشن نمیدونن که چجوری باید عسل درست کنن، اما وقتی سنشون میره بالا اونو یاد میگیرن. همین نیش زنبور که همه ازش میترسن به عنوان درمانی برای انواع دردها از جمله آلتروز یا فشار خون بالا استفاده میشه. پس به جای فرار کردن از این موجودات گوگولی وایسا و شل کن و لذت ببر و بذار نیشت بزنن. یه چیز جالب تر این که اگه الان این ویدیو رو لایک بکنی یه زن بور و خوشگل گیرت میاد. والا به خدا. مردم رومانی و یونان باستان عسل و سمبل عشق و زیبایی و باروری میدونستن. زنبور هم نماد جاودانگیه، چون ماده‌ای تولید میکنه که خواص زیادی برای سلامتی داره. هرچی رنگ زنبور عسل تیره تر باشه خواص آنتی اکسیدانیش هم بیشتره.
حتی جالبه بدونید واژه ماه عسل از یک مراسم باستانی گرفته شده که داخل اون زوجهایی که تازه ازدواج کرده بودند تا چند وقت برای افزایش باروری و احساس شادی و خوشبختی شربت عسل میخوردن. شما وقتی تازه ازدواج کرده بودین عسل میخوردین؟ تو کامنت ها برام بنویسید. زنبور عسل تقریبا 170 گیرنده بویایی داره و حس بویایی در اون 50 برابر قوی تر از بویایی سگه. پس آقا به جای اینکه بیایی و سگ بخری، زنبور بگیر و تربیتش کن. زنبورای عسل در فصل زمستان فعالیت نمی کنند و دوباره در فصل بهار بیدار میشند و وقتی که زنبور عسل دیگه میمیره سریعا خودشونو با اون جایگزین میکنند. طول عمر زنبورای کارگر بین 6 تا 8 هفته و طول عمر زنبورای ملکه بین 2 تا 3 ساله. بنابراین کندو هیچ وقت خالی از عسل نمیشه چون به سرعت جایگزین میشن. بعضی از زنبورای کارگر وظیفه دارن که لاشه های زنبورای مرده رو جمع آوری کنن. زنبور عسل 2 معده داره. یه معده برای خوردن و یک معده هم برای ذخیره شهد گلها. همچنین اونا 5 تا چشم دارن که 3 چشم آنها ساده و 2 چشم دیگرشون پیچیده هستن. شاید فکر میکردین که زنبورها فقط عسل تولید میکنن، اما اونا 5 تا ماده مجزا از جمله عسل، موم، پروپولیس، گرد و ژل رویال تولید میکنن. همه کارا رو زنبورای ماده داخل کندو انجام میدن. وظیفه زنبورای نر هم اینه که فقط با ملکه جفتگیری کنن. عجب! جالبه بدونید زنبورها از نفس انسانها متنفرند. همچنین از نور خورشید برای جهتیابی استفاده میکنند و در روزهای ابری نور رو پولاریزه میکنند. همین زنبورای عسل به دلیل گرده‌افشانی برای گیاهان اهمیت زیادی دارند. پس این کوچولوهای دوست داشتنی اینقدر هم بد و ترسناک نیستند. چه سفر هیجان انگیز و جذابی بود. امیدوارم که شما هم به اندازه من از این سفر لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و با این کارتون به ما انرژی بدین. حتما ویدیو بعدی ما که در مورد عجیب ترین آداب و رسوم کشور تایلند که مو به تنتون سیخ میکنه هست رو از دست ندید. دوستتون دارم و به زودی در ویدیوهای بعد میبینمتون.